در 17 اسفند ماه نیروهای ارتش سوریه و نیروهای سهیل حسن معروف به تایر و نیروهای گارد ریاست جمهوری روستاهای حوشل اشعری، حوشل قبیبات و مزارع حسرین و گردان دفاعی هوایی افتریس را از دست مسلحین هیئت تحریر الشام، جبهه النصره سابق، فیلق الرحمن و جیش الاسلام در قوطه شرقی دمشق آزاد کردند. گردان دفاع هوایی افتریس یکی از اصلی ترین پایگاه های دفاع هوایی ارتش سوریه است که سامانه دفاع هوایی برد بلند استویس در آن مستقر بود و در سال 2012 توسط مسلحین جیش الاسلام تصرف شده بود. حمزه بیرقدار سخنگوی جیش الاسلام مدعی شد که مسلحین ضد حملاتی را علیه مواضع ارتش سوریه در اطراف دوما ترتیب دادند که در پی این ضد حمله 20 سرباز ارتش سوریه کشته شده اند. و همچنین یک خودروی نظامی با اسلحه 14.5 میلیمتری نابود شده و یک تانک T-72 نیز مورد هدف قرار گرفته است. تا تاریخ 18 اسفند ماه نیروهای دولتی تقریبا 50% مناطق محاصره شده قوطه شرقی را آزاد کردند. در حال حاضر مسلحین کنترل بخش اعظم مناطق شهری و پرتراکم قوطه در بخش‌های شمالی و جنوبی محاصره را در اختیار دارند. درگیری‌ها در این مناطق به دلیل وجود مردم و تلفات غیر نظامیان به صورت ویژه‌ای برای ارتش سوریه پیچیده خواهد بود. در 17 اسفند ماه رسانه رسمی حزب الله در سوریه اعلام کرد که ارتش سوریه کمربند امنیتیش به دور شهرک القریتین را تا 80 کیلومتر افزایش داده است. این حرکت در راستای جلوگیری از قاچاق سلاح و مهمات و همچنین نفوذ مسلحین از سوی منطقه التنف که نیروهای آمریکایی و مسلحینش در آن مستقر هستند صورت گرفته است. در همان روز نیروهای مسلح ترکیه و ارتش آزاد شهرک مهم جندریس و روستاهای حلوبی کبیر و حلوبی صغیر، معرسه، شوراقت الجوز و یک پایگاه نظامی نیروهای دفاع مردمی کرد یپگه در منطقه افرین را تصرف کردند. رسانه رسمی یپگه مدعی شد که نیروهای یپگه با انجام یک عملیات ویژه علیه ارتش ترکیه در روستای متنلی 7 سرباز نیروهای ویژه ارتش ترکیه را کشتند. در 18 اسفند ماه نیروهای ترکیه عملیات خود را برای ایزوله کردن منطقه افرین از جهت‌های شمال شرقی، غرب و جنوبی ادامه دادند.